عزیزان من دقت کرده باشین این مقبره ببین 1 2 2.5 طول قبره در 1 تقریبا 1.20 هم عرضه قبره. تازه یه نیم دایره، حالا سنگ چی بوده یه نیم از این جهتن که بهتر بگیریم قشنگ مشخصه یه نیم دایره معمار باستان چیکار کرده. این یه محیط باستانه دوستان. ما میخوایم اینجا نقطه زنی کنیم. ما الان کابلمون رو میذاریم که دوستان در جریان باشن وقتی جایی هم گرفت چیکار باید کنن. ما کابلمون رو در میاریم دوستان. یه چیزی هم عجیب نشونتون بدم. یه تیکه سفال اینجا من دیدم به حدی گل سنگ روش نشسته که یعنی با سنگ فرقی نداره. کسی ببینه میگه سنگه، شاید آدم متخصص باشه متوجه بشه. این همه گل سنگ نشون از دنیای تمدن و گذشت هزاران ساله، حالا چندین هزار سال از ایلام بگیر حالا تا بیاد دیگه ما میگیم ساسانی. هیچ سفال، هیچ استخوان، هیچ چیزی هم دوستان رو دازینگ تاثیر نداره. ذهنتون رو الکی به این سمت خواهشاً نبرید. آقا درگیر سفالم، درگیر استخونم، درگیر زغالم. دازینگ خورد وسط باستان تمامه، یعنی زد با قدرت، آنتنا با سرعت به هم اومدن، سرعت شدید، گیرایی شدید بدون زدی وسط هدف. با ما باشید، من این کارگزاری انجام بدم. ما 4 تا ببین دوستان 4 تا میله 70 سانت الی 80 سانت، حالا اینا بلندن. 4 تا میله 80 سانت 70 سانت باشه بهتره. رو ما خود مقبره مثلا میذاریم. حالا نه اینکه کل قبر رو پوشش بده، نه. ببین ما طبق محاسباتمون میایم یکیشو اینجا قرار میدیم، فرض بفرمایید، طوری که یه نفوذی تو خاک داشته باشه. عزیز من یکی دیگه شو اگه دوستان داشته باشم پشت این سنگ دوباره ببین عزیز، یکم اینجاست دوستان. اجازه بدین دقیق کار کنیم که متوجه بشید. ببین کابل میفته پشتش، یعنی کابلا را میندازین پشت چیز، پایه ها را، پایه های نگهدارنده را میندازین، یعنی دقیقاً طوری که کاب مهار بشه. دقیقاً داخل، از داخل کابل چیزا رو میزنید دوستان من، از داخل کابل. اجازه بده، زمین اینجا سخت که هست، یکم باید قاعدتاً یه چیزی داشته باشید دوست من که برای سوراخ زدن حالا چیز خوبی همراهتون باشه که بتونه یه چند سانتی کمکتون کنه، خیلی عالی میشه. ببین دوستان ما میله هامون رو زدیم، 4 تا میله زدیم، دستگاهمون رو بر میداریم. حالا شما بگیر خوراک. ببین دوستان از نزدیک بگین این 1 میله یعنی درون کابل قرار میگیره. این میله 4 جهت بالا، این میله گوش سمت تقریبا حالا بگیم 4 گوش، اینم یکی دیگه 70 الی 70 سانت باشه کافیه. عمق کمم بیاین از 20 سانت استفاده کنید. حالا این بحث آموزش هستش. ما میایم خوراک گذاری میکنیم دوباره. حالا شما میتونید طلا، نقره بدین، چون دیگه مقبره‌های باستانی شما باید دنبال طلا و نقره باشید عزیزان. مجموعه ای از قبرهایی که میبینید، یعنی یک دیگه اینجا هست. ببین دوستان همینجا، یعنی شاید 6 7 متریمون یه قبر دیگه باشه. اینا چون تکیه‌ان ما تکی تکی میزنیم. به چه دلیل؟ چون اینا ساختارشون مشخصه، یکی یکی میزنیم. ما اگر اینا یه مجموعه باشن که هیچ گونه علائمی نداشته باشن، دفن باشن زیر زمین، ما وامیسیم چند نوبت خطی میزنیم تمومشون میکنیم. ولی اینا ساختارشون پیداست، مجبوریم یکی یکی بزنیم دوستان. الان دوستان اینجا رو داشته باشید، بازم نکات ریز دستگاه رو داشته باشید دوستان. من تو نزدیک قبر میسم، سنس انجام میشه. خوراک در نزدیکترین حالت آنتن و پایه، نکات کلیدی. ببین دوستان
خوراکمون نقره 99.9% هستش، نداد. حالا چیکار میکنیم؟ حالا مثلا میایم رو طلا هم تستش میکنیم که دوستان در جریان باشن. رو الان دوباره دقت کنید، رو نقره کیفیت بالا و نیست. ببین ما دستگاهمون رو میذاریم دوستان، همینطور که مشاهده میکنید اقدام به تعویض خوراک میکنیم. الان من خوراک طلا میارم، مجموعه مقبره های زیادی اطرافمون هستش دوستان که باید یک به یک اینا دستگاهشون زده بشه دوستان. هیچ عجله هم نباید بکنید. همونطور الان من دوستان خوراکمو در میارم. ما خوراک طلای باستان، طلای چیز نقره ایلام هستش، حداقل 3200 سال قدمت داره داداشین. وقتی رطوبت نرسه، عیار بالا باشه، هیچ آسیبی به شی نمیخوره. شی باستان ما جایگزین طلا میکنیم. خب ما الان کابلامون زده، مکانمون مشخص، خوراک گذاری میکنیم دوستان. حین خوراک گذاری دستگاهتون رو هم تمیز بکنین و چند باری هم ببین، حالا خوراک بزرگم استفاده کردین هیچ اشکالی نداره، چندین باری از نوک آنتن از 2 تا نوک آنتن ببین دوستان، من میزنم تا بیاد رفت و برگشت، حداقل یک 7-10 باری شما این اقدام رو انجام بدید عزیزان من. بعد خوراک میاد در نزدیکترین حالت. ببین دوستان در نزدیکترین حالت کجا میشه؟ اینجا. حالا شما اگه 1 سانت 2 سانت ور شد دیگه اشکال نداره، در نزدیکترین حالت سعی کنین دستتون روش سوار بشه. ببین دوست من، ما الان خوراکمون دقیقا زیر دستمونه. حالا شما میتونید انگشتر استفاده کنید. سنس میکنیم دوستان عزیز، میایم بالا در حالت ریلکس کامل، در حالت تراز کامل دستاتون رو شستاتون رو ور میداریم. اجازه بدین دوستان، اشتباه شد، ما خوراکمون افتاد، معذرت میخوام. انگشتر استفاده کنید دوستان، خیلی بهتر هستش عزیزانم. انگشتر استفاده کنید گلم. اجازه بده من بلند شم. خب الان خب دوستان، الان ما رو طلاییم، نقره بمون نداد، میایم رو طلا. به آرامی هرچه تمامتر رد میکنه. یک ذراتی هم شاید بگیره. حالا دلیل سرعت برگشت اگه دقت کنید آروم هستش دوستان. ببینید این بحث چیه؟ ذراته که گول نخورید الکی بگید آقا دستگاه جهت به ما داد. نه، هیچی اینجا نیست. ببین دوستان مجدد یه سنس میای بالا، سرعت دستگاه باید هماهنگ باشه. ببین دوستان نسبت به نقره واکنشش ضعیفتر بود، یعنی یه چند درصدی حالا ما بخوایم حساب کنیم. اینا به پای جنس نذارید وقتی دستگاه آروم داره بازی. شما بدونید چیزای مثل حالا ذراتی، حالا شما را چیزای غیر آهنی، یونای غیر آهنی، نمیدونم خدمتتون عرض کنم سلیس باشه، ذرات باشه، ذرات فشرده غیر فلزی، اینا شاید شما رو ببینید. الان من رو طلا دارم میزنم، دقت کنید رو نقره سریع برگشت داد. رو طلا ببین چیکار میکنه دوستان. ببین سرعتم نسبت به نقره کمتره، یه مثلا شاید ذراتی باشه، ولی اینجا چیزی از طلا هم وجود نداره دوستان. قبرهایی که به صورت یعنی ساختار بیرونی دارن، الان دوستان اگه تشریف بیارین اینجا، این هم ساختارش مشخصه. این یه مقبره، یه قبر باستانی دیگه که از اینجا شروع میشه لغایت اینجا، یعنی 2.5 طولشونه در تقریبا 1.20 تا. این مقبره ها شما باید یکی یکی بزنید دوستان، با دارن تاکید میکنن اینایی که ساختار بیرونیشون مشخصه یکی یکی بزنید. مقبره هایی هم که نیستن، آثاری ازشون وجود نداره، یعنی حتی
حتی همه خاک گرفته، مثل گفتم یه زمین و فوتباله، اونا میاین از اول کار شروع میکنید، 2 تا 3 تا آنتن جدا جدا مثلا قسمت میکنید، خطی میزنید و که رو سریعتر برین رو کار. با ما باشید دوستان من. حالا ما فرض کن این محدوده کار به ما داده، حالا تو عمق مثلا متفاوت، اگه تو عمق نیم متری بود شما مثلا یه سیخ ور میدارید، اگه گلش نرم بود میزنید حدود دیواره ها را مثلا اینجا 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 همه جا مشخص میکنید که کارتون بیشتر آمار بیاد دست. و اینا همه برای چیه؟ برای اینکه شما تو وقتتون صرفه جویی بشه، وگرنه دستگاه کار خودشو کرده، جارم به شما نشون داده. 2، بدون دستکش و بدون مسائل ایمنی دست به وسایل داخل مقبره ها نزنید دوستان. بالاخره خودتون بهتر میدونید که خطرناک هستش. حالا نه 100%، 70% بگی خطرناک باشه، باید احتیاط کنید دوستان. انواع قبر ما داریم، این نیست که شما مثلا تو ذهنیتتون باش آقا ما ساختار قبر را همه چیه تو، نه، دنیای باستان دنیای متفاوت معماری داشتن، مقبره هاشون اصلا عجیب و غریب با هم متفاوته که هر کدومش نحوه کار خودشو داره. مقبره هست آقا سنگش شاید 600 کیلو 500 کیلو تراش دادن، عین لیزر 2 طرف کار به کار بردن، یه سنگ خدایی نکرده بیفته روی یکی دیگه خودتون میدونید چی میشه. مقبره هم هست از قلب سنگ ها تشکیل شده، آقا 20 کیلو 40 کیلو 50 کیلو بعد میشه بندازی بیرون. دوباره گوردخمایی داریم که کلن با خمره که از مال دوران اشکانی بیشتر. یه مقبرهایی هم داریم که اصلا سقف ندارن و درونشون خاک ریختن دوستان. اینا خیلی مهمه، اینا رو داشته باشید. حالا یه صحبت کلیدی دیگه دوستان، حالا شما فکر کنید این قبر نیست، یه اتاقه. شما الان دوباره هم بحث آموزشی هستش دوستان. ببین اتاق و بار به شما داد، وقتی بار به شما داد بین من الان دارم با دستم به شما نشون میدم. اگر بذار من آنتنای آموزشی رو بذارم که شما بهتر متوجه بشید. ببین عزیزان من، اگر مثلا آقا داد به شما فکر کنین حالا این اتاق 2.5 در 1.20 نیست، اصلا این اتاق 6 در 6، اصلا هر چی بزرگتر. ببین دوستان، شما وقتی میاین از لب دیوار آنتنا رو ببینین، این آنتنا آموزشی هست. شما وقتی میاین لب دیوار آنتن دست راستتون این دیوار رو میبینید تا اونجا، آنتن دست راست رو دیوار وامیسه، آنتن دست چپ توی زاویه اینطوری. حالا اگه از بالا هم بگیریم من بشینم بهتره. ببین دوستان، آنتن دست راست دقیق روی دیوار، حالا هر 4 طرف اگه سازه باشه وامیسه، آنتن دست چپ میاد کمکش، میگه آقا داری مسیر درسته ولی بچرخ. وقتی تو چرخیدی اینطور شدی دیگه صاف میخوره وسط کار، اینطوری میشه. حالا برعکس ببین دوستان، دست راست اینجا رو دیوار قرار میگیره، یه اتاق باشه دست چپ میاد کمک دست راست اینطوری. حالا برعکس میریم چیز بالا، دیوار بالا. حالا اگر رو دیوار بالا باشیم، مثلا این دیوار حالا خیلی بزرگ زیر خاکم مدفون، شما هم هیچ، فقط آمار داره بهتون میده. این دستتون دوباره رو دیوار وامیسه، برعکس آنتن دست چیز میاد کمکتون، میگه آقا حد حریمتون اینجاست، یعنی دقیقاً حریم اتاق بهتون میده که اشتباه نکنی بیرون. دوباره شما اگه برگردین تو این حالت، دوباره 2 تا آنتن به هم میاد که میگه شما دقیق رو کارین. بعد شما میاین وسط این 2 تا، بین این دیوار و اون دیوار سمت چپ و راست، حالا هر شمالی باشه جنوبی باشه شرقی باشه، این دیگه معمار باستان زده. شما میایین وسط، وقتی اومدین وسط دستگاه میاد چیکار میکنه؟ به شما قفل اول میده. قفل اول همیشه ساختار باشه دیوار اوله، مثلا از دیوار اول قفل به شما داد، ضربه در اول به شما داد، میایین جلو با این ضربه فرض کن اینجا قفل شد، آف شد رو هم. شما وقتی دیگه آف شد، قفل شد رو سینتون، چندین بار به فاصله هر 5 دقیقه 10 دقیقه استراحت کردین، 5 بار آنتن زدین و دقیق
محل قفل رو چیز کردین، محل شدید قفل رو تو ذهنتون سپردین، بدونید اونجا مکانی که شما باید دقیق بهش برسید و جنستون همونجاست. حالا با اختلاف 40 سانتی جلوتون یا عقبتون، ولی خب بس حجم جنس هم هست که چقدر گسترده باشه. یه بار میبینی جنس به حدی زیاده که شما از اینجا قفل میکنید تا 3 متر جلوتر عزیز من. یه بار هم میبینی نه، شما اینجا قفل رو سینتون انجام شد، اومدی اینجا تمام شد. شما میدونید جنستون اینجاست، ولی کنش دوباره دستگاه، سرعت دستگاه خیلی مهمه. وقتی که شدیدتر میشه یعنی شما رو دقیق رو خود اجناس انباشته این. عزیزان من چرا میگم 10 متر در 10 متر فضا پر از امواج، تشعشعات و انرژی های جنس باستان؟ جنس باستان 10 در 10 را دوستان کامل یعنی پر میکنه. شما باید اینقدر تخصص داشته باشین. بیشتر دوستانی که حالا دازور میزنن یا اشتباه میکنن تو نوع جنس در آوردن یا به هدف نمیخوان، همینه که تو 10 متری که کارا پیدا کردن، درست هم کارا پیدا کردن، نمیتونن بیان مرکز کار یا تو گوشه کار یا تو وسط کار یا تو ابعاد این 10 در 10 یه جایی هستش بالاخره. اینجا دیگه باید شما دقت کنید و ضریب قدرت آنتناتون بهتون میگه.